یه چیزی که باید سریعا تو لول بذارم تا بتونم 20,000 جا بهش اشاره نکنم و حولتون بدم به سمت اون موضوع، صحبت راجع به پیش‌فرض‌ها و انتظارهاست و اینکه چطور تجربه یک اثر رو میتونه برامون خراب کنه. ولی خب میبینید که درست نکردم، صرفا به همین دو خط اشاره میکنم تا بریم سراغ اثر. چون کلا یه سری جا فکر میکنم درست کردن یک سری ویدیوها به هم کمک میکنه که اوکی من الان به این موضوع اشاره میکنم به جای اینکه توی این ویدیو یه 20 دقیقه دوباره توضیح بدم، میگم آقا برو اون ویدیو رو ببین. ایول واو دام بیزنس سپوکس. anyway اپیزود اول اینتری خیلی خوبی داره. بولای سامورای حتی بدون هیچ پیش‌فرض و انتظاری یک تجربه اوکی و تو اپیزود 5 یک تجربه فوق‌العاده بود که بعضی جاها یعنی همون جاها اوج میگرفت و بعضی جا ته چا هم نمیشد پیداش کرد. صحبت‌های تیکه تیکه‌ای راجبش دارم و شاید بعضی‌هاشون به نسبت اینکه اینجا کانتکست کامل رو بهتون ندم از اثر یا نظر خودم احمقانه به نظر میان، ولی خب این اجازه رو بهم بدید که بگمشون. اثر سرگرم کننده است و هنوزم پیشنهاد میکنم. بعضی جا خاص و خوب اجرا و نیاز است بگم الانی که همه چی تکراری و شبیه به همه، یک چیزی هست که فرمول تکراری هم اگه داره حداقل اون رو خوب اجرا میکنه یا تلاشش رو میکنه که متفاوت باشه. یه سری جاهای دیگه یه سری جاها خیلی خوب عمل میکنه، یه سری جاها هم خیلی مه که برای من به اون لول آزاردهنده میرسونه اثر رو. متوجه میشم که یه سری جاها میگفتن خونپاشی‌های تارانتینویی داره، هرچند که خود آرتیستا گفتن و نشون دادن که مشخصا رفرنس آکیرا کوروساواست که خوب هم در آوردن، ولی متوجه میشم چون این حرفا میزنن که خب برای من جذاب نبود اون بخشش، اون موزیکاش میدونید که تارانتینویی دیگه بالاخره. اثر یک سری جاها دوباره توی اون تله ریلیستیک بودنه میفته و بعدم انجامش میده، یعنی یه سری کارهای انجام میده که میگه اوکی ببین من این کارو میکنم و منم میگم اوکی دیدم این کارو میکنی حالا فراموشش نمیکنم. بعد فایت میشه در حالی که کاراکتر زخمیه و در یک قدمی انتقامش قرار داره. آهنگ دو بدی بدا دو بدی بیدی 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 دو بیت پخش میشه و من یهو نمیتونم اثر رو جدی بگیرم. گادپوری یا محسن لرستانی بچه ننه میذاشتم بیشتر میتونستم ایمرس شم تا اینکه اثر فقط برام تبدیل به یه شمشیر زنیه باحال بشه که هر از گاهی داستانی هم داره و بامزگیش همینه. من دوست نداشتم این شکلی دارم ازش ایراد میگیرم، اما بهترین تعریفی که از اثر میشه کرد همینه. ترکیب اون سینمای غرب و شرق و ارائه چیز جدیدتره، یه حالت وسترن مدرن، سامورایی وسترن. سر این سامورایی وسترن دیدنه چیز جدیدی نیست، برداشتن یه چیز یه المان از یه فرهنگ کشور دیگه و ترکیبش با فرهنگ خود یا اون چیزی که مد نظرته، خارج از تروپ هایی که خود اون چیز مد نظر میتونه داشته باشه و اضافه کردن اون المنت هایی که خودت میخوای بهش و مشابهش رو به شکل های مختلف دیدیم. حتی تو اسکیل بزرگتر بولای سامورایی اولین اثری که بعد از این همه سال تو این اسکیل داره این کارو میکنه. ترکیب ژانرها یا کمک گرفتن یه بحثه، همون رو جور دیگه اجرا کردن یه بحث دیگه و اینجا هم بحث همون ژانر اینا رو میشه انداخت که الان دقیقاً بولو سامورایی تو چه ژانری قرار میگیره. به نظر من تعریف دقیقی نمیشه داشت. من معمولا اینجور اثرها رو با این تایتل وسترن سامورایی وسترن پیدا میکنم. من نمیخوام تاریخچه سینما بکشم وسط. فیلم های غربی هستن که به صورت کلی از شرقی ها الهام گرفتن و شرقی هایی که از غربی ها، چه پلات باشه چه وایب چه حتی یه سلاح و تغییری که کل اون فیلم میتونه بده. و برای این چیزا که دارم میگم از کیل بیل میشه مثال زد تا یوجینبو، هیرو، فیس فول آف دالرز و کلا بین همه فیلم ها و همه کشورها و چیزها میشه چرخید تا به پوینت های مختلفی رسید. ولی اینو میخوام بگم که معمولا این اثرها حتی اگه پلات سطحی و تروپای خیلی زیادی داشته باشن باز هم لذت بخشن برای تماشا. اینجا هم بولوهای سامورایی اکثر چیزایی که میخوای رو میتونه داشته باشه. کاراکتر یه سین به سمت خورشید داره، دوئل داره، 21 داره، ترینینگ آرک داره و هر از گاهی خیلی نزدیک به اینکه یه کار متفاوت انجام بده و همون چیزها رو چندین برابر جذاب‌تر کنه یا توی اون تروپی یه تویست جدیدی رو اضافه کنه. مثلا کامپلکس بودن شخصیت رو اضافه کنه و مثلا راجع به این کامپلکس بودن شخصیت‌ها هر از گاهی می‌بینیم که کاراکترها یه چیز مشخصی رو دنبال میکنن اما در طول اثر مسیر و رولشون رو هی تغییر میدن به واسطه شخصیتی که به کاراکترها داده و
اون پیچیدگی یا هر چیزی که داره براش تلاش میکنه که حتی اگه توش موفق نشه و بعضی جاها مثل من هرستون در بیاره، میتونه این اصلا لاولتری باشه برای عاشقان سینمای کلاسیک و چطور به درستی یک سری پلات‌ها رو تکرار میکنه و چطور به درستی مدرن میکنه، چطور حالا اگه 100% درست بهتر تلاش میکنه برای اینکه یک چیز رو برگردونه به سینما، یک چیزی که کنار گذاشته شده و حالا اون چاشنی خودش هم اضافه کنه. مثلا مثال بخوام بزنم، یه چیزی مثل لالالند که مثلا فیلم موزیکال رو به سینما برمیگردونه، هیچ خصوصیت خودشو داره، یه سری چیزا هم اضافه میکنه به اون ژانر که تو واقعا لذت ببری. یا مثل رالف بریک د اینترنت بود، چی بود اون انیمیشنه که همون سیو د پرنسسه، اما میاد چند تا از چیزا رو تو اون پلات تروپ و هر چیزی که داره دستکاری یا مدرن میکنه. همچین مثالایی میاد تو ذهنم فعلا. و خب اینو میخوام بگم که بلو آی سامورایی خیلی جاها کار رو درست انجام میده یا بهتر تلاش میکنه برای اون مخاطب چطور مدرن تر باشه و چیزای این شکلی. و این تیکر اصلا کلا جداگونه اضافه کردم که بگم تعریف از اثر هم زیاد دارم، متوجه اون چیزا هستم، ولی با وجود این چیزا بازم بالا پایین زیاد داشته برام. اینطوری بودم که اوه عالی، اوه میت، اوه what the fuck is this. خدایا اصلا یک مسئله توی این داستانهای مدرن، محتوا مدرن، مثلا شما مین پروتاگونیست زن، خب اون فاز ایمپاورمنت با اون پندرینگ کردنه و اینکه چطوری یه سری اثرات تو اسکیل‌های خیلی گنده خراب میکنن، یه چیزی مثلا مثل میس مارولز اگه اشتباه نکنم مثل فیلمو، این یا اینجا بلوی سامورایی که اصلا یه جور درست انجام میده کار رو، حتی اگه کاراکتر اونقدر برات به یاد موندنی نباشه و اونقدر جذاب نباشه، تو میگی اوکی ایول دمتون گرمه. و خب هر چقدر الان توی این ویدیو یه سری جا اذیت کنم، یه سری جا فشار خورده باشم یا نخورده باشم، پتانسیل خوبی رو نشون میده بلوی سامورایی که چه چیزهای خوبی هنوز میتونیم تحویل بگیریم و به چه چیزهای بهتری احتمالاً میتونیم برسیم، حتی اگه دست رو چیزهای کلاسیک مرده تکراری هر چی که هست بذاریم و اون چاشنی خودمون رو بهش اضافه کنیم. حالا الان دقیقاً متنم یادم نیست، ولی میدونم که غرغر خیلی کردم و بریم ادامه غرغرا. میدونید یک سری جا متوجه اون کاری که میخواد بکنه میشم و جلوترم فکر کنم توضیح میدم که من بیشتر اعصابم خورده اینطوری هم که بابا تو اون پیک تو به من نشون دادی، الان یه چیزی رو میبینم میتونم چرا، یا میبینم چه تصمیمی گرفتی، میبینم اجرا رو من اونقدر باش حال نکردم یا اون موزیک رو انقدر باش حال نکردم، اینطوری هم که حرکت با حالا ولی کاش چیز دیگه که خب یه سری جا سابجکتیولیه دیگه، واقعا دیگه چی بگم، تک تک نورونام رگ سلول و هر چیزی که تو مغزم بود منفجر میشد و شاید همین دلیلی بود که بیت باکس میزدم حالم خراب. خیلی وقت این اتفاق برام نیافتاده بود. خاطر اینو میگم که معمولا اثر رو میبینم خب یا معمولیه یا بده یا خیلی خوبه، در هر کدوم از این حالات اون حسو میگیری و رد میشی میره. اما اینجا انقدر بالا پایین میشدم که نمیتونستم تحمل کنم یک سری جا شیدن با تصمیم هایی که اثر تو داستان یا جاهای مختلف میگرفت و مخالفتی که نشون میدادم یا اون پتانسیل رو هم خیلی ریز کنارش میرم یا حتی تلاشی که داره میکنه برای مفهوم یا چیزی که میخوام برسونن بیندنا بودن یه منو به این حالت میرسون. منجورم که وای و یه سری جا بحث این نیستش که نمیفهمی پس گیج میشی یا عصبی میشی، کاملا میفهمی چی داره میشه که بیشتر عصبی تر میشی. کاش واسط علامت سوال بود، کاش گیجت میکرد که بیشتر فکر میکردی. حداقل میتونم براتون پارالل هایی از این اثر بین سامورای ایکس هم پیدا کنم، اما زیاد توضیح بدم هیوی اسپویلر میشه، هرچند فرقی هم نمیکنه. در هر صورت من نگفتم که هیوی اسپویلر، ولی خب همین اشاره ها کافیه برای اونایی که دیدن تا متوجه بشن. شاید بعد به اثر یه فرصت ریواچ میدادم و با یه پرسپکتیو دیگه دوباره بهش نگاه میکردم، ولی بهش فکر که میکنم دوباره بعد از چند مدت اینجوری هم که نه، حداقل من باید این اثر رو یا کامل فراموش کنم، یکی دو سال بگذره که بخوام ریواچش کنم. واقعا وقتمو هدر نمیدم. ته تهش اون فرم از ریواچمو میذارم یک سری جاهای به خصوصش رو دوباره نگاه کنم یا کلی ویدیوهای مقاله‌ای، ویدیو ریویو اینجور چیزا ببینم، همون یک فرمی از ریواچ کردن بشه برام و کافی باشه یه دوباره بهش فکر کنم و بگم همون موقع دیدن هم اصلا سختگیری نکردم و تمام تلاشمو کردم دوستش داشته باشم و بعضی جاها هم واقعا داشتم، اما بعضی موقعا چیزی برای دوست داشتن نبود و اون
بالا پایین شدن چیزها اوکیه، تو همه سر اتفاق میفته، اما اینجا یک جوری سرعت داره یه سری جاها که باعث میشه اون ایمپکت اون نقطه اوج یا نقطه پایینه هیچ اهمیتی برات نداشته باشه، چون میدونی کاراکتر درجه به پوینت بعدی میرسه. این از خود کاراکتر. ویلن رو بخوام بگم، یعنی ویلن یه جوریه که همه چی براش بورینگه و خودش هر جا تو صفحه همه چی رو بورینگ میکنه. واقعا دیالوگ هدر رفته بود وقتی ویلن گفت. الان چند بارم گفتم نمیدونم باشه لحنی بگم ترولش کنم، پس ترول نمیکنیم. حالا یه ذره که چه قبل ترول کردن اونجا میخوام بگم که ویلن میگه We will food your land with our people, our music, our shame bread and milk. Until you think an ugly face like mine more beautiful than your own. و جلوتر راجع به اون ترکیب ها صحبت کردم. این دیالوگ رو یه سری جا واسم خنده‌دارتر میکرد. اینطوری بودم که ای لعنت به همین الانم با این ترکیب داری که کاری میکنه من از یه چیزی خوشم میاد که نه کامل غربیه نه شرقیه. و اینطوری هم این از اون چیزی که فکر میکردم قشنگ‌تر. خودت میدونی داری چیکار میکنی. آرامش و اون چیل بودنی که ویلن داره هیچ کمکی نمیکنه که ویلن رو ترسناکتر کنه یا کولتر کنه، صرفا بورینگش میکنین. حداقل اینجا که خب اوکیه، میتونید کاملا نظر متفاوتی داشته باشید و این ویدیو هم فرست ایمپرشنه و شاید آشغال متر بدم بعدن نظرهای متفاوت تری داشته باشم، ولی خب فعلا که اینجوری. بعد تازه یه جوریه مثلا تو اینی دو تا ساید کاراکتر به خصوص اهمیت، تأثیر و کاراکتر دیولپ بهتری دارن تو کاراکتر اصلی، حداقل تا اپیزود 5 که خب اونجا واقعا گل کاشتین و آفرین. که همون اپیزود 5 هم باز همونجا هم میشه واقعا گیر گرفت، ولی خب اوکیه، واقعا تحسین برانگیزه. اصلا رو جلو پیش بینی که می‌کردیم مثلا حالت پرودیتور دیگه میگفتم، اینجوری میگم که این اتفاق میفته چون چرا که نه، احمقانه است. و یهو میافتاد با کله می‌خواد برات دیوار. اینجوری می‌خواستی پارودی رابرت ایگرز باشی یا می‌خواستی مثل اون باشی، چون در هر صورت تو هیچ کدوم موفق نشدی. و نیازه تو پرانتز بگم به خاطر اینکه صدای تو سرم با هم درگیر شدن و گفتن که احتمالاً یه مخاطبی میاد و به عنوان اولین ویدیو تصمیم میگیره اینو نگاه کنه و یهو اینجوری که وات فاک که آقا اگه مخاطب جدید هستی و محتوا رو دنبال نکردی، معمولاً سعی میکنم چیزایی که کمتر دیده میشن یا بهشون توجه میشه رو بهشون اشاره کنم، مگر نه که اثر خوبی های خودش رو داره که مشخصا همه دیدن و راجبش هم دارن صحبت میکنن. ولی من دوست دارم راجب اون سایدی که خودم دیدم و حس میکنم هیچکی تو ویدیوهاش بهش اشاره نمیکنه، نمیدونم چرا صحبت کنم. منم تو ویدیوهای دیگه هم با اثرهای دیگه، نه فقط بلو آی سامورایی، دائما با خودم درگیرم که چیکار کنم. توی این ویدیو فقط رو ساید مثبت دست بذارم یا فقط منفی، جفتش، چطور میتونم کامل کنم ویدیوم رو. و یهو میام با هر اثر 2 ساعت ویدیو تحویل میدم، تازه بعد میبینم به 70% چیزی که می‌خواستم اشاره نکردم. سر همین کلیت این ویدیو رو داشته باشید تا بعدا ببینم چیکار میتونم بکنم. و یه نکته خیلی مهمی هست، آقا این فرست ایمپرشنه. خب چرا اینقدر تاکید میکنم روی این موضوع؟ خیلی جاهای مختلف، حتی آشغال مترم میدم فرست ایمپرشن رو حذف نمیکنم. میگم که آقا من مثلا رد 2 رو بازی کردم، برداشت اولیه‌ام این بود، این حسو من گرفتم ولی اشتباه میکردم. بعدن فهمیدم که اصل قضیه اینه. ولی خب اولش اون حسا رو گرفتم که میشه راجبش مثلا تو اثرهای مختلف، حالا ردیت رو بذاریم کنار، بحث کرد که تقصیر اثر بوده، تقصیر اون تجربه من بوده، اون پرسپکتیو بوده، چی بوده، چطور اثر میتونه این قضیه کمک کنه یا نکنه، چیا باعث تریگر شدنه، چیزها، همش گفتم چیز ولی خب چیز بودن. و اگه حتی میتونستم ذره‌ای بیشتر با کاراکتر ارتباط برقرار کنم و اصلا بیشتر کمک میکرد در این باره، چیزها میتونستن متفاوت تر باشن برام، ولی الان بلند میشن خیلی المانها و وزن اتفاقایی که افتاده نمیشد اونجور که باید حس کرد. از بس یه چیزی رو هی ول میکرد، دوباره میچسبید بهش، هی ول میکرد که خب ارزش از دست میداد. و مثلا یه اپیزود من میدم یه اتفاق خیلی خوب میافتاد، وای الان کاراکتر مثلا انسان بودن خودش رو مثلا کنار گذاشت، همه بچه‌ها اینجوریان، ایول من همونجا اینطوری بودم که خب احتمالاً این هیچ ارزشی نداره، چون اپیزود بعد دوباره یه نتیجه دیگه میگیره. و میگم اون سرعت یکی از چیزهایی بود که شاید میتونست یه مقدار چیزها رو برام متفاوت تر کنه. اینو راجبش چیزی ننوشتم، جالبه ولی خب میخونم روش. چقدر این قضیه سکشوال و نودیتی رو پوش میدن برام یه سری جاها قابل بحث بود که آقا این اصلا برای چی داری این کارو میکنی؟ مثلا پوینتش چیه؟ چیزی رو میخوای اکسپلویت کنی تو داستانت، به چیزی کمک میکنه، میخوای نشون بدی اصلا میچری، مثلا چی؟
و آره هر جا فایت خیلی خوبی بود که میخواستم دوباره ببینم، هزار تا سکانس سکس و آلت تناسلی تو تصاویر نبود، منظور رو نمیرسون و به اندازه کافی نمیتونست خوب در بیاد. چرا که نه، یعنی بحث فقط اون صرف که آلت تصویری نیست، یه سری جا جوری از سکس و یه سری چیزا هم کلا بیهوده و اضافه به نظر میمدن. نه اینکه مثلا وای داره یه بعد دیگه ای از ژاپن رو داره نشون میده، وای در اصل این دوتا مفهوم رو کنار هم قرار میده و میگه چطور اینا با هم چیز دارن. چیز توجه کردید؟ چیز خدایا اون موقعی که خودم متوجه میشم میگم چیز، اعصابم خورد میشه چون نمیخوام بگم ولی یه اون کلمه مثلا ذهنم میاد یا نمیخوام به اون چیز اشاره کنم. اینم باز بگذاریم، حداقل اونقدرم راجبش ننوشتم، همین الانم بخوام فل بداهه برم باز نیم ساعت قراره بگم، پس هیچی. ولی وای رسیدیم به جایی که قشنگ همون موقعم که با بچه‌ها اثر دیدیم، نصف بچه‌ها با هم موافق بودن، نصف بچه‌ها مخالف. ولی شاید بگید من تیست ندارم، اوکی، شاید من هیچی اصلا موسیقی بارم نمیشد و تصورم کاملا اشتباهه، ولی ترنینگ آرک یهو موزیک آی آف تایگر پخش شد رو حداقل 10 بار دیدم، نه به خاطر اینکه خوبه بلکه زجر بکشم از چیزی که بهش تبدیل شده. آره متوجهم که مین کاراکتر دورگه است و ریشه های غربی داره، پس در اصل میتونه بهونه‌ای باشه برای اینکه موزیک غربی پخشه، اما هنوز کلی موزیک دیگه هست که میتونستن جای اون رو بگیرن که بریدم. الان تو ژاپن بودیم، میتونست فیوژن یا کلی موسیقی تلفیقی بهمون بده، اصلا میتونست سیستم موزیک دیگه استفاده کنه، ولی خب آی آف تایگر چرا که نه، خدا نکنه سیزن 2 قراره بریم لندن. وای و می چیه، دوستدارهای سینما خیلی حس میکنم قراره از بولای سامورای خودشون بیاد، بخاطر اینکه یک سری کارهایی که خودشون رو نشون دادن، یک سری فرمولا که خودشون رو ثابت کردن رو تکرار میکنه و هیچی رو توشون عوض نمیکنه. پس چرا که نه، ترینینگ آرک با آی آف تایگر، فایت تارانتینویی و نمیدونم سخن از روح شمشیرم میکنیم، یهو ساسی بذاریم دیگه. حالا اوکیه من دارم اذیت میکنم، ولی اگه هدف کلن اون یه تیکه این بوده که یه ذره از اون فاز جدی بیاد بیرون و لایتن اپ کنه تو رو به قولی، اوکیه موفق شده احتمالاً توی این قضیه، حتی با اینکه یه جوری بود انتخاب موزیک یه سری جهات خیلی میتونست بهتر باشه. نمیگم اصلا باید ژاپنی می بود، همچی چیزی من نگفتم ولی خب دیگه بریدم از آی آف تایگر. سیزن 2 بریم در لندن، اونجا فرانک سینترا دیگه. اما تو همون ترینینگ آرک هم اون نوع یاد گرفتن کاراکتر و یه سری جو دیتیل خیلی ریزی که پشت کاراکتر یه سری چیزها هستن واسم جذاب بود. مثلا همین که کاراکتر پشت استادش مخفیه و غیر مستقیم از کسایی که میان شمشیر بگیرن تکنیکشون رو یاد میگیره و ترکیبی از همه اوناست و همون میگه آشغال خودش اینجوریه اونجوریه و تو موضوع جنگیدن بدون شرافت و اینا هم بد عمل نمیکنه و مقایسه با خیلی چیزا دارم بکنم، ولی یه چیز مینستریم تر رو بگم مثلا گوستاو سوشیما میگم یه سری جاها میبینم اصلا میخواد چی کار بکنه و باحاله، ولی اون جاها که باید فوکس کنه رو حس میکنم فوکس نمیکنه، برعکس اون جاها که جذاب تره و شاید چون دقیقاً همینجوری گذاشتن تو اثر و اونقدر فکر شده نیست جذاب تره. نمیدونم دیگه دارم چی دارم میگم، از اول گفتم صحبت تیکه تیکه دارم، پس نگه چرا یهو میپریم اونور. مثلا سر خود کاتانا و اینکه وای با یه شهاب سنگ ساخته شده، وای اینجوریه وای اونجوریه، بعد آخرش جایی که قدرتش رو هم میخوایم ببینیم در برابر یه گلوله معمولی در جا میشکنه. آره چرا که نه، آره یعنی یه سری جاها خود کاتانایی یه جور بیلداپ میشه، بیشتر از مین کاراکتر بهش اهمیت میدی، بعد یهو اینجوری میشه اونجوری میشه. حالا دارم اذیت میکنم ولی خب دیگه خدایا. و اینم بگم حاجی اصلا خیلی وک بود، یه دستیار فلج، یه پروتاگونیست زن، یه استاد کور، ای وای تازه دورگم هست، درگیر نژاد پرستی بود، ای وای که باز اینا احمقانه است و اتفاقا پروتاگونیست زن بودن رو اثر خوب در میاره واقعا. ولی مثلا چیزی که هنوز الان که اینجا نوشتم یادم افتاد سرچ نکردم اینه که موقع یه دورگه تو کشور اینا نبوده، بعد چطوری یه سیاه پوست بوده؟ اگه قراره درگیر این چیزا بشیم بچه‌ها، اگه قراره یه اثر اینتروش اینطوری باشه که ما داریم رو همچین موضوعهایی دست میذاریم توی تاریخ فلان این اون و صرفا برای خودمون یه دونه نساختیم از ژاپن که بگیم حالا توی سیاپوس هست یا نیست، چون دنیای خودمون هر کاری بخوایم باش میکنیم، واقعا مهمن این دیتیلا که خب راجبشون سرچ نکردم، صرفا میگم که آره واسم سوال شده بود. و بگم 3-4 اپیزود اول واقعا میترسیدم از اثر که آقا چه مسیری میخواد طی کنه
کجا میخواد با دیالوگش ما رو به کشن بده؟ قرار فاز SJW داشته باشه، بگیم آقا ما اینو میذاریم توی اثر، اینو بدیم اونو بدیم امتیاز بگیریم. مثلا همون بحث مثال خوک که آقا خوک و شما بیخیال حیوان دیگری هم باشد همان پوینت را دهد کافیست. به چی توجه میکنی؟ به چی میتونی برسی؟ ضرب المثل زن ستیز بودن ژاپن چیه؟ مثلا چیزای دیگه‌ای که توی چشم بودن و تو چشم میزدن بعضی جاها، یه سری جاها خوب هندل کرده و یه سری جاها خیلی مه، حتی ارزش اینو نداره بگی بد، مه. حس می‌کردی مثلا داره حقوق پشت پرده رو برملا میکنه، ولی همچین مالی هم نبود که بگم وای عجب کاری کرد. توی این بخش میخوام بگم که یک سری بحثایی که خوندم خیلی بد و احمقانن، ولی کلا این چیزا ارزش بحث دارن، نمیشه هم بهشون اهمیت نداد و کلا به خیالشون شد و در نهایت اثر اونقدر بد هندل نمیکنه این چیزا رو. و تو سیزن 2 فرصتی دارن که تو سیزن 1 نداشتن و نظر مخاطب و امیدوارم به درستی ازش استفاده بشه برای ایمپروو کردن سیزن بعدی. در نهایت نکات مثبت 20,000 بار گفتم هستن که بشه نگرفتشون. خیلی میخواستم اولش ترول کنم روی یه سری چیزا، با هیومرهای مختلف یک سری چیزا رو تعریف کنم، ولی گفتم شاید اون قضیه بتمن پیش بیاد، این ویدیو یه مقدار اون فاز جدی‌تر باشه، یه ویدیو دیگه میدم میگم ترول دیگه، این مشکل خودته، نه من آنتی فمینیستم این فازو دارم اون فازو دارم که دارم این ترول رو میکنم، نه چیز دیگه، حرفامو زدم حالا این ترولا رو میکنم. چون آره از ترول کردن میشه استفاده کرد واسه بهونه کردن و از زیر دست خیلی چیزها در رفتن و گفتم اشتباه اون ویدیو بتمنم اینجا تکرار نکن. در نهایت اثر به نظر چیزی نیستش که تایملس باشه و بتونه از پس تست آف تایم بر بیاد. فعلا فکر نمی‌کنم، اما فعلا فکر نمی‌کنم سری بین بقیه اثرها برام بلند و گم بشه. میگم این قرقره بیشتر از اینه که اثر میتونست خیلی بهتر ته قلب من جا باز کنه، نه صرفا چیزی باشه که باهاش اوکی باشم. کم لطفی میکنم در حقش، اگه بگم یه سال دیگه بهش فکر کنم هوس نمیکنم یه سری جاش دوباره ببینم. راجع به چیزهایی که گفتم چه نگفتم صحبت‌های بیشتری دارم که باید جمع‌آوریشون کنم و بعداً توی ویدیو مخصوص در خور خودش جا بدم. از ساید دیگه این نتفلیکس همچین اثری رو بهمون تحویل داده و جدیدن و کلن هم خود این قضیه همین جوریش یه چیزی که واسه نتفلیکس پروموته و معجزه است که مثلا یه اثری میده ملت اینجوریان اینو با آرکن مقایسه کنیم، اینو با اون مقایسه کنیم. نتفلیکس ایول همچین اثری داده و راجب اون چیزای مثبتش هم که دیگه اکثرا همه گفتن، فکر نمی‌کنم تو ویدیو بعدی هم بخوام اشاره کنم، از لندسکیپ ها و کوریوگرافی و خون پاشی های خوبش و این حرفا. و به عنوان نقد آخر بگم که سینمای ژاپن و غرب باید وسط دیالوگ بیارن دیجی موویز. بنده به عنوان منتقدی که دپولاژه و کائوس رو میفهمه واقعا موندم که چطور هی دائما اشاره میکنن کاراکترها توی ذهنشون که زیرنویس از مهدی محمدیه و دیجی موویز چطوری دخالت داشته، چطور تو تاریخ 600 ادو طرف میدونسته تلگرام چیه و آیدی تلگرامش رو تو ذهن و اینکه آره دیگه این از بولای سامورایی بر من و شب و روزگار خوش.